سردار محمد رضا نقدی، رئیس سازمان بسیج مستضعفین، امروز در همایش فرماندهان بسیج نواحی سراسر کشور با اشاره به ترور مسعود علی محمدی، استاد هسته‌ای دانشگاه تهران، آمریکا را مسئول این اقدام معرفی کرد و گفت انتقام این جنایات را باید از خود آمریکا گرفت و به فضل خدا این کار انجام خواهد شد. نقدی این ترور را نشانه مخالفت غرب با تولید و توسعه علم و فناوری در ایران دانست. علی لاریجانی رئیس مجلس نیز امروز در صحن علنی با اشاره به ترور علی محمدی گفت حرکت تروریستی اخیر افتضاح جدیدی برای اوباماست. لاریجانی خطاب به رئیس جمهور آمریکا گفت آقای اوباما، باید خیلی به حال شما تأسف خورد. از آن همه دعاوی انسان دوستانه و تغییرات، امروز همان چهره عقب افتاده جنگ طلبی و اقدامات تروریستی گذشته باقی مانده است و شما خود می دانید این اقدامات کثیف از نظر عملیاتی سبک و ساده است و بد سرنوشتی را در این حرکت ماجراجویانه برای خود آغاز کرده اید و عملا اقدامات تروریستی را ترویج نموده اید. لاریجانی همچنین از رهبران معترضین در ایران نیز انتقاد کرد. آنها را ماجراجو خواند و گفت که برایند اقدامات چند ماهه آنها به ضرر منافع و امنیت ملی ایران بوده و بستری فراهم کرده است که بیگانگان از آن فرصت برای اقدامات ایذایی علیه ملت ایران استفاده می کنند. در همین حال مصطفی محمد نجار وزیر کشور که در سفر هیئت دولت به خوزستان در اهواز به سر می برد، امروز در جلسه شورای اداری آن شهر اعلام کرد وابستگان به آمریکا و صهیونیسم مسئولیت ترور استاد محمدی را به عهده گرفتند و امروز در مصاحبه دیگر این اقدام را مخالفت دشمنان با پیشرفت ایران دانست و گفت دستگاه‌های امنیتی در حال بررسی شرایط هستند و همگی برای پیدا کردن عوامل این ترور بسیج شدند. طرح یک فوریتی الزام دولت جمهوری اسلامی ایران برای قطع رابطه کامل با انگلیس که با 35 امضا در دستور کار مجلس قرار گرفته بود، به دستور علی لاریجانی و در پی تذکر آیین‌نامه‌ای علایالدین بروجردی رئیس کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی برای بررسی بیشتر از دستور کار مجلس خارج شد. بروجردی در تذکر خود این طرح را شتاب زده توصیف کرد ولی آن را واکنش به دخالت‌های خارج از کنوانسیون وین دولت انگلستان در مورد ایران دانست. و در خصوص نظر وزارت خارجه ایران درباره این طرح نیز گفت وزارت امور خارجه اصل داشتن رابطه با لندن را قبول دارد. وی با تاکید بر این که کمیسیون سیاست خارجی مجلس به کاهش روابط با دولت انگلیس اصرار دارد، تاکید کرد که تصمیم نهایی در خصوص سطح روابط با دولت انگلیس منوط به کسب نظر شورای عالی امنیت ملی است. مهدی کوچکزاده، یکی از حامیان دولت در مجلس نیز در اعتراض به خارج شدن این طرح از دستور کار مجلس گفت آقای بروجردی می‌فرمایند این طرح غیر کارشناسی است و شتاب زده از سوی طراحان مطرح شده و منظور ایشان این است که این طرح احساسی است نه از سر عقل و منطق. ما طرح را دنبال می‌کنیم تا در دستور کار مجلس قرار گیرد. آن وقت نمایندگان اگر فکر کردند این طرح احساساتی است به آن رأی ندهند تا کمیسیون امنیت ملی آن را عاقلانه بررسی کند. در همین حال کاظم جلالی سخنگوی کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی با ابراز گلایه از اظهارات اخیر سخنگوی وزارت امور خارجه در خصوص در دستور کار نبودن قطع روابط با انگلیس، خواستار برخورد جدی و مناسب دولت درباره روابط ایران و انگلیس شد و گفت به صرف اینکه برخی از آقازاده ها در انگلیس به سر میبرند و یا برخی مشغول تحصیل در این کشورند، نمیشود با موضوع برخورد کرد. در پی این تذکرات علی لاریجانی با اعلام اینکه همه میدانند که دولت انگلیس چه در حوادث اخیر و چه در گذشته چه خباثت هایی بر مردم ایران روا داشته گفت موضوعی که الان مطرح است موضوع فوریت طرح است و اشکالی در تنظیم طرح الزام دولت به قطع رابطه کامل سیاسی با دولت انگلیس و ارائه آن به هیئت رئیسه نیست. در ماده واحده طرح الزام دولت جمهوری اسلامی ایران به قطع رابطه کامل سیاسی با دولت انگلستان آمده است دولت موظف است از تاریخ تصویب این قانون کلیه روابط سیاسی خود با دولت انگلستان را متوقف و به حالت تعلیق درآورد. در تبصره یک این طرح آمده است
دولت موظف است همزمان با توقف ارتباطات سیاسی، دعاوی خود مبنی بر ضرر و زیانهای مادی و معنوی به ملت ایران در طول سالیان گذشته را در مجامع داخلی و بین‌المللی دنبال نموده و هر 6 ماه از نتیجه اقدامات خود مجلس شورای اسلامی را مطلع کند. در تبصره 2 این ترنیز آمده است: چنانچه دولت انگلستان از اقدامات خود علیه دولت و ملت ایران عذرخواهی رسمی و علنی نماید، برقراری ارتباط مجدد موکول به نظر مجلس شورای اسلامی است.